Hey everybody, hope you're all doing great. سلام بچه‌ها، امیدوارم که عالی باشید. توی این ویدیو 5 تا اشتباه مهلک و کشنده و خنده‌دار از زبان آموزا رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم که شما دیگه این اشتباهات رو مرتکب نشید. اگه آماده‌ای لایک و بکوب و برو بریم سراغ ویدیو. اسم من کوروشه و مدرس زبان انگلیسی هستم. اگر که به زبان انگلیسی و آموزش‌هاش علاقه داری، حتما دکمه سابسکرایب یا فالو رو بزن. زنگوله کنارش هم که بزنی، هر وقت ویدیویی رو منتشر کنیم میتونی تشریف بیاری و ببینی. بریم سراغ اولین اشتباه. I have visited France in 2012. من در سال 2012 از فرانسه دیدن کردم. خب این جمله کاملا اشتباهه. وقتی که شما از حال کامل استفاده میکنی دیگه نباید زمان را مشخص کنی. شیوه درست و اصولیش دو تا حالته. میتونی بگی I have visited France، یعنی فرانسه را دیدم، از فرانسه بازدید کردم، یا I visited France in 2012، در 2012 از فرانسه دیدن کردم. دیگه از زمان حال کامل استفاده نباید بکنیم. دومین اشتباه هم که زیاد میبینم مرتکب میشن اینه. میخوان بگن مثلا جان یک اشتباه کرد، میگن John did a mistake. John did a mistake اشتباهه. برای اشتباه کردن باید از make a mistake استفاده کنیم. make a mistake یعنی اشتباه کردن. مثلا John made a mistake yesterday. جان دیروز یک اشتباه کرد. جان دیروز اشتباه کرد. سومین اشتباه که اونم زیاد تکرار میشه اینه. مثلا میخواد بگی که یادم بنداز که در رو قفل کنم. میگه remember me to lock the door. remember میشه به خاطر آوردن. درسته که یه جورایی شبیه ولی اشتباهه. باید از فعل remind استفاده کنی. میگی remind me to lock the door. یادم بنداز که در رو قفل کنم. پس فعل درست اینجا میشه remind. نبینم دیگه از remember استفاده کنید. اشتباه شماره 4 اینه. She said me that she was happy. او به من گفت که او خوشحال بود. اشتباهه. باید از tell استفاده کنیم اینجا. She told me that she was happy. او به من گفت که خوشحال بود. یا مثلا اگرم از said استفاده میکنیم اینجوری میشه. She said that she was happy. او گفت که او خوشحال بود. به همین راحتی. پس tell یا said به تنهایی. told me said. اشتباه شماره 5 که خیلی خنده داره اینه. I very like this song. من این آهنگ رو خیلی دوست دارم. جای very اینجا نیست. باید بگی I really like this song. من این آهنگ رو خیلی دوست دارم یا من این آهنگ رو واقعا دوست دارم. یا اصلا میتونی very رو بیاری آخر. مثلا I like this song very much. من این آهنگ رو واقعا دوست دارم. خیلی زیاد دوستش دارم. پس very رو قبل از فعل نباید بیاری. یا باید بیاریش آخر با یه much تلفیقش کنی بشه very much، یا از really استفاده کنی. خب برای اینکه مطمئن بشیم این درس رو خوب یاد گرفتید، من یه جمله آوردم که یه اشتباه توشه. ببینم اینقدر تیز هستید که اشتباه رو پیدا کنید یا نه. جمله اینه. She told to me that she was busy. اون به من گفت که سرش شلوغ بوده. اگه اشتباه رو پیدا کردی جمله درست رو توی کامنت ها واسم بنویس.